دوستا امروز آمدم پیش دوست خو ادریس. اینا یک بهترین هنرکار هستند، هنرمند انسان هستند. کار موتر ریوایندینگ مونه در جنرال موسی روڈی بروری هزاره تاون. مو از یک جای کار میکردی در لیبایی روড در 1994 1995 مو پیش استازغر کار میکردی دیگه. اینال ادریس از بسیار عرصه در اینجی دکان واس کرده، علی کچمور ملاقات کروامونم. این دکان ادریس بیرار موسته. اینی هم خودشی است ادریس درو موتر ریوایندینگ کرده رایه پیش بیشتم کارمار نشنا ادریس ولا خو ایر جور کده چو اس پاور امی والله هاي سبيد انا لا سلو سبيد چی موگی سلو سپید دزی شکل هاي كيس بس بلا خو دیگه ادریس بسیار کونه استاد است. مم دزی کار کونه یم، خو مقصد ما لکدم بزینال زیادم رفته و ادریس مر یادم نمیده دوباره، نه کنکشن چر یاد میده، نه کاغذ کټ کدوی شره، نه تار بور کدو وایندینگ کدو هیچ چی شر مر یاد نمیده. تو چره لکدی خوب چلو ٹھیک ہے. ادریس از کی کار مونی تقریبا چند سال شده دمزی کار؟ 1990 سمجھو ما رفتم بازار 90 ها خو شاگردی ها 2010 ما چیزاری لکد مستاد 2010 استاد غره کارم دون جهت گرفتم خوب نه خدا شر عمری دراز بیده. استاد از من بود استون بودن. استاد غر خانیشی پس منباری قنداریا بود. بسیار یک نامی گرامی بهترین استاد بود. من کلی بازار یک نام داشت استاد غر. اوټه ما مردم حاضره د بازار د کاریگری موتر وایندینگ بلکه د هر کار دیگه د تعداد زیاد بود و بسیار نام داشت. صاف کار میکرد، د ایمانداری کار میکرد. او استادا را تا امروز برادر اقوامم یاد مونه که زور یاد ما دیگه نخواد پیدا شونه. مو ادریس د اونجی شاگرد بودی د لیبایی روड پیش استاد غر. بس خدا نیکی بده. رضا استاد بود، هر جای است خدا شر سلامت بیله. بسیار خوب نفر بود، بخیل نبود ادریس. هم کار شاگردار یاد میده د گستا رضا. خدا شاهده که هر ټیم ور دعا مونم رضا استاد را اگر خود چی ویدیو توغ مونه مینگرنه دیگه از نا گزارشم مونم که می یوټیوب چینل مره سبسکرایب کنن لایک کنه دیگه چې مو ادریس درو تور یاد کده رہی رضا استاد. واقعی وقت بود چی وقت بود ادریس ولا دوري کار بود دادامی پیسه نبودی دمزو گلی چند دکان نبودی مو چیزا بود سید عباس کی نبود استاد غر مو بودی عادل الکتریک استاد حسین حاجی حسین بودن استاد برات بود خنواری اس پی فقیر گنا مغول بود یک برات استاد یک نه عارف گنا عارف سری بالنا گلی کی بود نه صحیح دیگه. امروز ادریس کونه یادارم تازه کد علی بایی روड کی بود اونجی بچایی از ما بودن. منی چای میشته برای از ما میمان نواز بچم است ادریس او تر گپ نیه دوستا. تام آمدم چای سیاره ایشته گنالی چایم مخری بخیره. کی چری خسته خو ای دود نه ده اینجا ماده دیگه. کنکشنایش درو ای چیه؟ ای خود چیزا نداره ازو. ای پینت این پینت داره؟ از پینت هم دارن چینا ولا نه خو دیگه ما دریم برابر کردیم کپشتر دودنن اینی تو از پاور ماشین است چاینا گفتی میرن چاینا از بلابر است. بسیار زوراور ماشینه دیگه. یه دودنه کپشتر داره دن زور زیر زی اندازه دیم کپشترای زیر توختو بیخ کچا نام است تو چیه؟ اینجی یک دنه بچه قوم دیگم د نام میرزا حسین که از موششته
بابی ازنار خدا شفای کامله عطا کنه. تازه قصه کد که بابی ما فالج شده، مو دعاگو استه که خدا شر شفا عطا کنه. ادریس دیگه کچو از پاور ماشین لگیایه بخیر برای کامیابی ازیم دوستا دعا مونیا که بخیر ماشین را د کامیابی کنکشن کنه، استارت کده، تاول خوندیش کنه، پیسر د جیب کنه. ادریس والله آقا ادریس ماشاءالله یک مذهبی بچه ہے. خاندانای جان علی شاه کاظمیر کلو خوش داشت. سلام علیکم، خیر الله بخیر استین جان چم جوره. از آقای جان علی شاه کاظمی بسیار متاثر بود ادریس. از مو اون فوتوهایش هم در دکان خو زده، اگر دیده بهتنین شما نینجی شدید مقلد چی بودک. دیگه خوب لالا بخیر استین، خانه خیریته جور تیارین. خیر خیریت ماشتر جان جوره تکڑا خوب استی. کاروبار کم شو سودا ہے نا یار خوب باشه پتنی تندرستی پاو ها یک تاریخی بسیار خراب بود. او پیش ادریس که روز دادن نه یا بازیم گه کاروبار خواه دیگه. های ادریس نه یار از من دو علی کمان باشه شکر بیشک ما گاهی چی مخور رفته در دکانه اند والا بز نیست نه قادر از ما بسیار حالی هم چندیای شروع نمگن نمایی خو یار ما اون باشه چه میلاو نمشه مصروف باشی کم کلوه بیشک شاگردان غنی کار نیه یار شاگردان رو بس تیده شو جمعه نخ چونه نه در دکان خو بزمیشه ای از این وجه بالکل نه شما باید باشیم دیگه. داری دوستای کول تشکر که ویدیو رو تو خدین. شما اجازه میخوایم. خدا حافظ شما.